و همین درمیت، همین شرکتی که باید کار میکرد و شکمی مردم رو سیر میکرد، مردم رو به جای کار تامین میکرد، برق رو میدزدد، توسط شرکت تالکو برق به ازبکستان میگذارد. میگویند همین حالا تقریبا 40% برق استحصال میکردگی نیروگاه برق آبی نورک به شرکت تالکو انتقال مییابد. بزرگترین عین زمان نیروگاه برق آبی تاجیکستان نورک است و نه همین 40% برقش رو، یعنی تقریبا نیمی استحصالش رو به شرکت تالکو میدهد و این شرکت تالکو این برق رو چکار میکند؟ پخته میخورد، در انبارش زیر میکند، قبچه کرده در یشک ها. نه آخر اینا نمیشود که این خیل کردن. استحصالش دیده ایستاده، یگان فایده دیده ایستاده از ملت. نه آخر پس این برق رو به کجا میبرد؟ برق انتقال مییابد به کشورهای همسایه غیر رسمی، بدون حساب کتاب انتقال مییابد و فروخته میشود